بعد از سالها زندگی در آمریکا و مشاهده زنان ایرانی در آمریکا، یک سری مشاهدات خیلی جالبی داشتم نسبت به زن ایرانی در رابطه با مسئله حجاب. اینکه در آمریکا که به اصطلاح حالا آزادی وجود داره و زنای ایرانی میان اینجا و میخوان آزاد باشن، وقتی که به مسئله حجاب نگاه میکنی، وقتی مسئله حجاب صحبت میکنیم، این نیست که حالا ما صحبت از چادر بکنیم یا مثلا حالا مقنعه بکنیم که رو سرشون بخوان مثلا یه سرپوشی بذارن. کلا اون تفکر حجاب، اون ایده حجاب در زن ایرانی به همون اندازه در این زنان ایرانی در آمریکا هستش، حتی اونایی که چندین دهه در این کشور زندگی میکنن به همون اندازه وجود داره که در ایران وجود داره. هیچ فرقی نمیکنه، فقط یک مقدار این ادا اطوارهای ظاهریش دچار یه مقدار تنوع هستش. خب سوال اینجاست که به راستی چرا مثلا زن ایرانی بعد از نمیدونم اون 35 سالی که دوران پهلوی بود و از زمان رضا شاه که کشف حجاب کرد تا زمان محمد رضا که دیگه مینی ژوپ و نمیدونم ماکسی و نمیدونم هر چیزی که بگی لباسای هیپیگری و همه چی مد شده بود تو شهرهای بزرگ مثل تهران، نمیدونم شیراز، اصفهان، مشهد، چرا مثلا این زنایی که 35 سال نمیدونم رفتن و به قول معروف کشف حجاب کردن، چرا مثلا موقعی که نظام جمهوری اسلامی رو کار میاد همهشون میان تن به حجاب میدن؟ اونم نه حجابی که مثلا حالا بیاد مثلا دیگه مینی ژوب نپوشه، نمیدونم حجابی که باید تماما سرش و بدنش رو بپوشونه و بعد هم تمام این مدت توی دوران نزدیک به 40 خورده سال حجاب اجباری در ایران، بعد به یک باره مثلا در ظرف چندین سال پیش شورش میکنن بر علیه حجاب اجباری و میخوان که از این سلطه حجاب برای همیشه رها و آزاد باشن. واقعا پرسش باید این باشه که، یعنی این پرسشی که باید برای خود زن ایرانی باشه که آیا واقعا شما که یک زن ایرانی هستی، آیا شما واقعا از ایده و باور حجاب رها و آزاد هستی؟ حالا چه تو تهرانش باشه، چه نمیدونم تو اون سالهای حجاب اجباری، یا حالا که تو خیلی جاها اجباری نیست، نمیدونم یه سری جاها ممکن اجباری باشه، جاهای دیگه تو حداقل تو بازار خیابون که ما داریم نگاه میکنیم توی این پیاده روی تو خیابونای ایران اجباری نیست، میبینیم دیگه، مخصوصا با این نسل جوانتر. او حجابی که اجباری بود الان اجباری نیست. ولی باز باید این سوال از خودشون بپرسن که آیا واقعا اینا که تو آمریکا هم هستن، تو اروپا هم هستن، آیا اینا واقعا از ایده و باور حجاب رها و آزاد هستن؟ جواب من به این سوال اینه که اینا به هیچ وجه از ایده حجاب رها نیستن. حتی اگر که به ظاهر موهاشون هم افشونه، نمیدونم رنگ میکنن، اون پارچه هم سرشون نمیذارن، تو آمریکا و اروپا هم نمیدونم حالا هر لباسی که دوست دارن میپوشن، میگردن عکس میگیرن، تو اینستاگرام میذارن، توی نمیدونم
انواع اقسام سوشال میدیا میذارن، ولی وقتی به قیافه هاشون خوب نگاه میکنی، وقتی به طرز تفکرشون خوب دقت میکنی و به اون باورهایی که سازنده شخصیتی زن ایرانی هست نگاه میکنی، میبینی که حجاب بسیار بسیار قوی، محکم به خودش تداوم میده، همینطور که در تاریخش داده و حالا هم میده. آیا مثلا اینکه زن ایرانی گرفتار این ایده های عدم آزادی در حجاب هست مثلا تقصیر مرد ایرانیه؟ آیا مثلا زن ایرانی در این اسارتی که در حجاب میکنه آیا خودش مقصر نیست؟ آیا این بی‌حجابی که زمان پهلوی راه انداخته بودن، نمیدونم ناصر ملک، این فیلم های جلف و مزخرف ایرانی که می ساختن با این بازیگری مثلا افرادی مثل ناصر ملک مطیعی، مثل نمیدونم اون بیکمان وردی، نمیدونم این کاباره های توی تهران، نه به اون رقصا رقخوریشون، نه به اون نمیدونم ناموسگریشون که به ناموس من چشم چپ نگاه کردی و نمیدونم لات بازی و اون جاهل بازیاشون. اگه مثلا به این برنامه‌های به ظاهر بی‌حجابی و با حجابی دوران پهلوی نگاه کنیم، آیا واقعا زن ایرانی در اون ماهیت وجودی و ذاتی خود زن ایرانی و همه اون باورها و اعتقاداتی که هویت زن ایرانی رو ساخته، آیا زن ایرانی در زمان پهلوی، این یه مسئله هست برای سلطنت طلبها که یه مقداری به خودشون نگاه کنن، آیا این سلطنت طلبها واقعا مثلا خجالت نمیکشن؟ آیا مثلا زن ایرانی زمان پهلوی رها و آزاد بوده؟ آیا این فرح پهلوی، همین فرح پهلوی که الان یه پیرزنه، آیا این از حجاب رها و آزاده؟ آیا همین زنان نمیدونم ایرانی که تو کالیفرنیا بوق و کرنا داد میزنن که ما آزادی و نمیدونم زن زندگی آزادی و ما زنهای آزاد هستیم، شما به اینا نگاه بکنید، خوب به قیافه هاشون نگاه بکنید، خوب به این رفتاراشون نگاه بکنید، آیا اینا از حیطه حجاب رها و آزاد هستند؟ آیا اینکه مثلا زن ایرانی مثلا در طی همین جمهوری اسلامی قبول میکنه، میپذیره، نه 1 دهه، نه 2 دهه، نه 3 دهه، بیش از 4 دهه قبول میکنه که مثلا چادر سرش بکنه، مانتوی اسلامی بپوشه، نمیدونم، آیا اصلا اصل پذیرش این پوشش، اینکه باید خودش بپوشونه، باید اون حجب و نمیدونم اون بقول معروف اون پاکی و اون نمیدونم باریشه بودن و اون معصومیتش بخواد حفظ بکنه، آیا اینا، این که شما اینا را میپذیری، آیا در ماهیت ذاتی هویت زن ایرانی قرار نداره؟ حالا همین الان مثلا تو ایران مثلا خب میبینی که مثلا تو خیابونا که تو تهران نگاه میکنی، یه سری با هم مقنعه هاشون راه میرن، روسری سرشونه، یه سری روسریاشون مثل این نمیدونم عمامه به دور گردنشون تاب خورده، یه سری هم حالا بدون این روسری هستن، ولی خیلی هاشون با خودشون این روسری رو به دور گردنشون هم میکنن که اگر یک وقتی یک جایی لازم باشه همون لنگ رو از گردنشون بردارن بندازن رو سرشون. این نشون میده که این ترسی که در اصالت حجاب برای زن ایرانی وجود داره، این ترس ذاتیه، این ترس در هویت ذاتی زن ایرانی قرار داره. این نیست که مثلا حالا چند تا آخوند اومدن
چند تا زن رو وادار کردن که مثلا بیان چادر سرشون کنن یا نمیدونم مقنعه سرشون بکنن، یا اینکه حالا مثلا چند تا زن شورش میکنن، حالا دیگه این چادر و مقنعه رو سرشون نمیذارن، نمیدونم، یا که مثلا حالا زن ایرانی تو آمریکا، تو همین آمریکا زنای ایرانی هستن که روسری سرشون میذارن. خب از کجا میاد؟ آیا کسی بهشون فشار آورده؟ تو همین اروپا کسی بهشون فشار آورده؟ نه، این یک حرکت باوری اعتقادیه که هویت زن ایرانی رو در کلیت فرهنگ ایرانی میسازه. و اینکه مبارزه با حجاب یه مبارزه کجدار مریض زن ایرانی هستش، حالا با حجاب اجباری، اینا همه ریشه در چه حرکتی داره که این همه راجبش صحبت میشه، این همه کلافه‌گری به وجود آورده، نمیدونم جنبش اجتماعی ازش درست میخواست بشه، میخوان ازش بهره برداری سیاسی بکنن که حالا این موش پیدا بشه یا موی سرش پیدا نشه، یا قوزک پاش پیدا بشه یا قوزک پاش پیدا نشه. اینا سوالایی هست که و هزاران سوال دیگه که خیلی جالبه، از حوصله خود زن ایرانی هم خارجه. یعنی خود زن ایرانی هم وقتی که میشینه روبرو میشه با این سوالا، میشه خودش میگه بابا ولمون کن، تو حوصله داری راجع به چیزا حرف بزنی؟ همین جاش هم تو همین اروپا و آمریکاش هم میترسن با این مسئله روبرو بشن که با خودشون در چارچوب خلوت خودشون در آینه نگاه کنن به خودشون و اون احساس شرم و حیا رو نکنن. میخواد با حیا باشه، احساس گناه میکنه. زن ایرانی موقعی که جلوی آینه قرار میگیره میترسه به تک تک زاویه های مختلف بدن خودش نگاه بکنه، میگه عیبه، زشته. این باور که زشته و عیبه و گناه داره و اون حجب و حیا رو از من میگیره، این نشون میده که یه چیزی توی حافظه زن ایرانی حرکت میکنه که هیچ احتیاجی به اون عاملهای خارجی نداره. نه احتیاج به امر به معروف و نهی از منکر داره، نه احتیاج به اون مأمور نمیدونم حجاب اجباری داره، نه احتیاج به اون آخوند داره، نه احتیاج به اون پدر داره که میگه این ناموس منه، دختر منه، نه احتیاج به اون برادر داره که بخواد نمیدونم رگ گلوش بزنه بیرون که کسی به خواهر من چپ چپ نگاه نکنه، یا نمیدونم پسر بگه کسی به مادر من نگاه نکنه یا فوش مادر من نده. هیچ ربطی به عاملهای خارجی نداره. اینها همه درونیه. اصلا مهم نیست تو ایران چه حکومتی به وجود بیاد، اینا درونیه. آیا چیز بدیه؟ نه. آیا چیز خوبیه؟ نه. نه خوبه نه بده. این هویت زن ایرانی در تاریخ چند هزار ساله هستش. این که این همه ادعای زن زندگی آزادی و زن باید آزاد باشه، همه این ادعاها فقط حرفه. شما باید زن ایرانی رو در عمل نگاه کنید، در عمل، در خودش، با خودش و توسط خودش نگاه بکنید. و این هستش که به قول معروف این بی‌حجابی رو با اون حجاب اجباری در یک رابطه تنگاتنگ و لازم و ملزوم قرار میده. به عبارت دیگر یک کیفیت ذاتی یکسان در حرکته که میتونه دو پدیده به ظاهر متضاد رو، خوب توجه کنید به این کلمه، به ظاهر متضاد رو
در بی‌حجاب بودن و با حجاب بودن زن ایرانی رو آنچنان در یک هویت قرار بده، آنچنان در یک آشتی مسالمت آمیز قرار بده که در این تاریخ مثلا حالا بگیم 67 ساله اخیر از زمان رضا شاه بگیریم بیایم تا الان، به راحتی شما میتونید این جایگزینی ها رو در یک حرکت دورانی و چرخه‌ای خیلی راحت ببینیم. اینا خودشونو به راحت نشون میدن اینکه زن ایرانی در یک چرخه‌ای از هویت وجودی حرکت میکنه که خودش آخوند درون خودشه. حتی این فرح پهلوی هم یک آخوند درون داره. تمام این زنای ایرانی، حتی این سلطنت طلب توی آمریکا و اروپا هم که اینقدر ادعای زن زندگی آزادی میکنن، همشون یکیه آخوند در درونشون هست. به عبارت دیگر اون آخوند بیرون، وقتی میگیم آخوند حالا منظورمون حالا این نمیدونم سران نظام جمهوری اسلامی نیست، ما داریم از مذهب، از اون ایده شرم و حیا، از اون ایده گناه در بودن اون چیزی که هستی، گناه در داشتن اون اندامی که داری، گناه در موهایت، گناه در پستانهایت، گناه در آلت تناسلیت. اون آخوندی که گناه رو در بیرون به وجود میاره، همون آخوندیه که گناه رو در درون هزاران هزار سال تداوم داده. به عبارت دیگر زن ایرانی نه اینکه محکوم باشه، زن ایرانی همینی هست که هست. مهم نیست چقدر ادا اطوار در بیارن که حالا ما اینطوری هستیم، ما مترقی هستیم، ما روشنفکر هستیم، نمیدونم من فیلم سازم، من دانشمندم، حالا هر چی که هستی، وقتی به خودت، به بدن خودت در خلوتترین زمان و مکان خودت برمیگرده، اون کوچکترین احساس گناه و شرمی که در هویت شناسنده خودت به خودت برمیگرده، اون همون آخوندیه که تو همواره در خودت پرورش دادی، تحکیم میکنی و تداوم میدی. خودت، به وسیله خودت و توسط خودت، ای زن ایرانی. به زبان ساده تر، بی‌حجابی زن ایرانی به واقع، حتی اون اداطوار بی‌حجابیش یک بی‌حجابی، وقتی ما میگیم بی‌حجابی حالا داریم در مقابل با حجاب مقایسه میکنیم، ولی در واقع اون چیزی که زن ایرانی بی‌حجابی تصور میکنه، اون بی‌حجابی زنده و پویا نیست. اون خلاقیت زنده بودن رو نداره که بخواد مثلا ذاتاً بگه اصلا نمیتونه حجاب رو بپذیره. مثلا اگر ما اون بی‌حجابی رو در زنده بودن مثل یک پلنگ بدونیم، اون پلنگ در اون ماهیت وجودیش زنده و پویا در پلنگ بودنه. اون نمیتونه بره گوسفند بشه. شما نمیتونید بیاید مثلا پلنگ رو مثلا بیای یه نمیدونم حلقه تو گردنش بندازی بگی حالا بیا علف بخور، یا مثلا بیا نمیدونم بعبع بکن. بی‌حجابی زن ایرانی زنده و پویا نیست، مثل اون پلنگی نیست که نمیتونه گوسفند بشه، بلکه گوسفندیه که ادا اطوار پلنگ رو در میاره. تو آینه نگاه میکنه، مثل گوسفندی که تو آینه نگاه میکنه و میگه حالا من پلنگم، لباس پلنگی میپوشه، نمیدونم چشمشم لنز آبی میذاره، موهاشم بلند میکنه، میگه حالا من پلنگم. ولی وقتی به خودش در حمام
موقعی که لخت و عریان نگاه میکنه احساس شرم میکنه. پس بی‌حجابی زن ایرانی در دوران پهلوی نه یک حرکت زنده، نه یک حرکت خودجوش و نه یک ضرورتی از بطن کیفی زن ایرانی، بلکه یک ماسک مرده‌ای بوده، یک ماسک مرده مومیایی شده پلنگ گونه‌ای بوده که برای مدتی اون حجاب درونش رو پوشونده بوده. به عبارت دیگر یک حجاب بر یک حجاب دیگه بوده. زن ایرانی هرگز نه میتونه و نه براش ممکنه، چه ماهیتاً چه هویتاً، که بتونه از این ماسک ها و از این حجاب ها رها بشه. نمیتونه رها بشه، چون هویت شخصیتی و وجودیش در همین ماسک های مرده هستش. حالا چه به شکل چادر و مقنعه باشه، چه به شکل نمیدونم بینی عمل کردن و لنز آبی گذاشتن و مو بلند کردن و اون ادواتوارهای دیگرش باشه. باز برمیگردم به این سوال، آیا اینها تقصیر مرد ایرانیه؟ مرد ایرانی هر چقدر هم در اون به ظاهر مرد سالاری محکوم باشه، ولی این گوسفنده که گوسفند هستش. قصد توهین ندارم، دارم مثال میزنم. حالا گوسفند نه، نمیدونم بگیم حالا نمیدونم اسب، بگیم نمیدونم حالا نمیدونم بز، نمیدونم بگیم مرغ و خروس، حالا هر چی هست، هر چیزی که هست ماهیتش همو هستش. این نیست که ما بخوایم اینجا از مرد ایرانی دفاع کنیم. مرد ایرانی خیلی ماهیتاً و هویتاً در حماقتی بی‌نظیر به سر میبره که حتی اگه بتونیم مسئله رو درک بکنه. حالا به اونجا هم میرسیم. اون بسیار مشهود و روشن هستش. اینجا همه ما محکوم نیستیم. اینجا همه ما، چه مرد و چه زن ایرانی، همینی هستیم که هستیم، چه بخوایم چه نخوایم. میگه آش کشک خالته، بخوری پاته، نخوریم پاته. پس این فرهنگ دروغین دوران طلایی پهلوی در تمامی اون ادبیاتی که در طی اون سی و اندی ساخته بود، اون هنرش، اون موسیقیش و اون فیلم های مزخرفی که ساخته بود، حالا به غیر از چند فیلمی که کاری به اونا نداریم، منظورم این فیلم های جاهلی و ناموسی و نمیدونم حالا یه ذره پای زن معلوم شد، نمیدونم چادرت بکش رو پاتو، نه به او قر دادن سر سفره و نه او عرق خوریاشون و اینا، کاری به او حالا مزخرفاتش نداریم. همه اون چیزایی که دوران پهلوی تبلیغ میشد که حالا به هر نحوی و به هر شکلی نمیدونم یه بی‌حجابی خاصی رو از خودش نشون میداد، خیلی جالبه همون بی‌حجابی رو به یک نوع بی‌عفتی، بی‌حیایی، بی‌جنبگی میکشوند، حتی اگر درش قرتیگری بود و چه بسا حتی اگر در اون فیلماشون و هنر و موسیقیشون هم یک زن عملا میتونست خیلی راحت فاحشه‌گری بکنه، حالا چه غیر مستقیم و چه مستقیم. همه اینا برمیگرده به همون فرهنگ دوران طلایی احمقانه پهلوی متوهم، عاری از شعور، بی شعور، احمق، یک کیفیت مرده و مصنوعی در بی‌حجابی که تبلیغ میکرد، که در درونش در تمامی اون دوره‌های به ظاهر تمدن بزرگ
در تمامی اون دوره‌های بظاهر دروازه‌های تمدن بزرگ که کوروش تو بخواب که ما بیداریم، یک مشت باورهای مملو از حجاب مرده و کفن پوش استمرار و تداوم پیدا می کردن و اینها همه خودشون رو بعد از انقلاب در اون حجاب اجباری خیلی راحت نشون میدن و همین الانش هم تو همین اروپا و آمریکا خودشون رو نشون میدن، حتی در این گرد همایی که ایرانی‌ها داره هم جمع میشن. وقتی نگاه میکنی نمیدونم بگم تراژدیه یا کمدیه، خندت بگیره یا گریت بگیره، ولی واقعیت رو همونطوری که هست باید دید. این همه کیفیت حرکتی است که زن ایرانی رو به آزادی در بی‌حجابی اجباری در زمان پهلوی دعوت میکرد و این کیفیت حرکتی زن ایرانی در اون تصویر آزادی در بی‌حجابی اجباری نمیدونم زمان پهلوی یا همون رضا شاه، حالا بعدش هم میگیم حالا محمد رضا شاه تا اندازه‌ای، در حقیقت همان کیفیتی است که همون زن ایرانی رو به دعوت اجباری حجاب سوق داد و اون آزادی دروغین گذشته رو به یک امیدی در رسیدن به آزادی دروغین در آینده منتهی میکرد. نه اون موقع، نه زمان پهلوی زن ایرانی آزاد بود و نه حالا زن ایرانی آزاده، بلکه در اون زمان در اون بی‌حجابی اجباری به همون اندازه گرفتار در اون ناموس مرد سالار بود که حالاش مثلا حال بگیم در دعوت به حجاب اگر حتی اجباری نباشه در امید رسیدن به آزادی در فرداست، از یک امید به امید دیگر، از آرزوی رسیدن به یک واحه بهشتی به یک واحه بهشتی دیگر. میدونین چرا؟ به خاطری که زن ایرانی در این امیدهای سرابگونه ساخته شده. این اسارتی که زن ایرانی درش به سر میبره اسارتی است بس خدشه ناپذیر. هیچ مرد ایرانی، هیچ حکومتی در ایران، هیچ سیستم ارزشی در ایران، چه سیاسی، چه اقتصادی، چه فرهنگی، چه حتی نظامیش، نمیتونه زن ایرانی رو از این اسارت خدشه ناپذیر در اون کوچکترین گناهی که نسبت به خودش داره رها و آزاد بکنه. زن ایرانی اون هوای محکوم شده در ابدیت، حتی در رابطه با تک تک افراد خانواده خودش، حتی در رابطه با فرزندان خودش، چه دختر چه پسر، حتی در رابطه با خواهران و برادران خودش، حتی در رابطه با پدر مادر خودش، حتی در رابطه با همسر خودش، حتی در رابطه با خودش، در نگاهی که در آینه میاندازه و میگوید این من هستم، این من هستم، حالا هر اسمی که میخواد روش باشه. پس در این راستا در درک این واقعیت موجود در رابطه با زن ایرانی، مبارزه با حجاب، مخصوصا مبارزه با حجاب کنونی که در ایران در طی این چند سال به حرکت افتاده، این مبارزه با حجاب حرکتی است بس مرده و سطحی که بیشتر به یک
اداعتفاره، یعنی بیشتر به یک جیغ و واقه، مثل نمیدونم سینه زنی تظاهریه و بدون شک هیچ ریشه‌ای نمیتونه در خارج از همون کیفیت حجاب داشته باشه. زن ایرانی در شرم و گناه و اون به ظاهر حیا و عفتی گرفتاره که در دفاع از وجود خودش رو، همون زن ایرانی رو، به اسارتی بس بزرگتر در تاریخ هویتیش گرفتار کرده. حالا یه اشاره کوچیکم به مردای ایرانی بکنیم. حتی اگر مردان ایرانی موجودات احمقی باشند که در دفاع از شرف و ناموس زن ایرانی رو تملکی از خودشون بدونن، اموالی از خودشون بدونن و حتی برای دفاع از اون شرف و ناموس، همونطور که میبینیم در بعضی جاهای نقاط ایران، حتی ممکنه مثلا به زن هم تعرض بکنن و حتی نمیدونم بزنن نابودش بکنن، چون میگن این ناموس ماه، این ملک ماه و این وظیفه تاریخی و فرهنگی و دینی و مذهبی و هویتی ماست که از این زن، از این ناموس دفاع کنیم. در همون کیفیت، در همون بستره، زنان ایرانی یک مشت ترسوهای نادان و خیانتکاری هستند که اون شرف و ناموس رو، اون به تملک در آمدن رو، اینکه ملک مرد هستن رو نه تنها عمدن و از روی قصد باور کردند، بلکه حفظ و نگهداری همین ناموس بودن رو به دروغ و با عمد به مردان احمقشون سپردن. اینکه اگر مردان احمق زن ایرانی رو ملکی به عنوان شرف و ناموس خودشون میدونن، این همون چیزیه که زن ایرانی همواره در طی تاریخش خواسته. چرا که زن ایرانی میخواد که موجودی باشه همیشه اسیر، و این اسارتی که به زن ایرانی هویتی ابدی، تاریخی و بس واقعیت‌زا داده و همواره میبخشه.